قطعه بعدی قطعه رنگ روز نو از مجموعه کتاب‌های راز من و تار جلد دوم. داستان پشت این قطعه از این قرار است. رنگ روز نو در سال 2014 در فصل بهار و برای عید نوروز ساخته شده است. وقتی حال و هوای نوروزی در به خانه دل ما را می‌زند و از کشورمان دور باشیم، دلمان بیشتر از همیشه برای خانه و خانواده در آن مرز و بوم تنگ می شود. چیدن سفره‌های 7 سین، درست کردن شیرینی با مادرمان، گذاشتن سبزه و سرک کشیدن هر روزه آن زیر دستمال‌های خیس، دید و بازدیدها و هیجان عیدی گرفتن و در قلک گذاشتن آنها. بوی عیدی که در کوچه و خیابان‌ها می‌وزید، عطر بیدمشک و لمس نرم گل‌های آن همه روحمان را می‌لرزاند. آن روز از فرط دلتنگی سری به آهنگ‌های نوروزی زدم و فیلمی بسیار زیبا وجودم را لبریز از شور و نشاط کرد. در این فیلم 2 مرد کهنسال که نوازنده دوره‌گرد بودند، در حالی که چند روزی مانده بود به عید، در کوچه و بازار مشغول نوازندگی سرنا و دهل بودند و مردم برایشان شادباش و نقل و نبات و شیرینی می‌ریختند. سرنا نواز می‌نواخت و دهل نواز که به دلیل کهولت سن پشتش خمیده شده بود و حتی توان ایستادن نداشت، در سکوت ایستاده بود و آنگاه که ریتم شاد نوروزی در نغمات سرنا نواز جاری شد، او از شدت هیجان می‌پرید و می‌جهید و دهل به گردن ضربات شادی را به مردم هدیه می‌داد. شدت خلوص و ویژه بودن درون زیبای این 2 نوازنده دوره‌گرد و خنده‌ها و شادی‌های معصومانه مردم کوچه که با لباس راحت خانه‌شان بیرون می-آمدند تا بشنوند و تماشا کنند، من را به هیجان و سپس به گریه عمیق و طولانی واداشت. و اما این تأثیر ویژه با همان ریتم‌های نوازندگان دوره‌گرد تبدیل به رنگ روز نو شد. و تجزیه و تحلیل این قطعه: کوک 2 سولدو، دستگاه همایون آواز بیات اصفهان، ریتم 6/8، میزانهای 1 تا 52 درآمد، میزانهای 53 تا 74 گوشه اوج یا عشاق، میزانهای 75 تا 114 فرود به درآمد.